یک شنبه. ایتالی هم داشتیم وقتی اینجا رفتیم جایزه؟ بس هر کسی فردا ازش پرسیدم بلد باشه یه جایزه‌ای بهش میدم. علی تو رفتی دستشویی سیسی دیرومه ها؟ یه شنبه ها؟ چی خیلی؟ فوتبال؟ فوتبال؟ نه یک شنبه ها؟ بشینین سته یه چند سیمانسه همین مردم یا
No? مجبوریم ده نگوه کارش کنیم ها؟ سر داریم سیمان سفید کنیم نه دیگه دستان سایده
کار داری؟ چرا؟ آقای مدت آره دقیقا آیزالش خوب؟ احوالت خان خوبی خود چهار زن زیو ماشه نه داریم ما بخون با گوشه خون وزوری زن یا اشگره که چوش خدمت پرزو همه صاف قلم نه ساعت دیش به خیلی سلام مخلص برسون از کیفش خوبه؟ عالیه دابه گونه بخونم دیگه چی لازم بگیم یاد میگیره چیزی که باشونه عدد انگلیسی یادشونه معلومشون نیستی عدد انگلیسی یادشونه اگر کاری ست من کرا بگیرم دفتر خدا بس خب اونطور میکنه کاملا چند تا گونه شما دونم که دست شد بوده یه ستا علت مستعدی کارگاه سیدوان یا سیدگونه بگه تمیسه؟ اونا کارگاه نیمه شده ستاش کن مستاش کردن ها نشون یه دوره نشون که یه گل دوره؟ داره این گل داره یه ده تا هم همینو علت کنیدی چی که مثل سالی زوخ شکله آنی که کو چه بود یه چند تا هم مدار علت کنید مدار لاک پشتی کنید لاک پشتی چند تا؟ یه بستگی با کنن هم بسته این یا دونه ایه بستش تعدادشون زیاد سی چه تا دونه چند با کنن از دونه ای 10 داره و 15 20 یه 10 تا هم با کنید 10 دونه خواست سیاه باید دهش بیا هر چیزی باشه چه کادو پیسی کنه کار از کادو؟ از کادو چند تا بس شما؟ از کلیت از اون از دو چند تا؟ سمینو؟ 3 ساعته ساعتش یکم هست زیاد شد بکش بالا بکش بالا جورو ورزشی هم داریم؟ نه والا یک پیدام داری؟ باید
من یه ساده هم یک رونی هم کرومه اینو سویه؟ این خود نویسه بزرگ ساله ندونم خوبه؟ چند قیمت شد؟ 150 ارزون نیست؟ خرید خیلی قبله مثل با این ماژیک کشکنی من فکر کنم با این درهمه این 300 400 تن بود این هفته محلی پارسال بیارده بیا داره مونده خوبی نیسته؟ عالیه قیمت نگاه قیمتش ما پارسال از چه خوب؟ توی در رنگ سیاهش دهی کم رنگی بود از بس مونده سلام سلام دایی اول از همه یه شو باید باز این 10,000 خب میخوام یه کارش کنم پاره نشد چسب پیاده کاملا چی خیلی یه چسب 10 سانتی به سلام یعنی یه نه سال نکیدم زمانی پلاس این نه سال یه این هست یا باش چیز هست 280 بدن 200 قبل اندازه خیلی نمیخواد مرسی ساعت چسب بنویسید چند گرم چمون؟ 2 تخت داشت خیلی ممنون خدا
انگار یه چونه داخل. چی اومده داخل اینا؟ چه برده؟ بازم؟ نه اونو کمرم برید. دشمن یه انشاءالله صبح یه استاکاری بریم که پشتشن اول سیمان زنی کنی درستش کنی و یه جوشکانم بیام سقف همون دستشونه درست کنی یه کارش کنی کمر اون درد اومد بریم بیا خب قبلا ما چلیده
این هم زایی که حالا فیلم هم چیزی رفتم ولی الان چون ایزگام دارم و خیلی انجیرونه مجبورم با خون بونمش. دستگاهی چند؟ ها؟ کلی پنه شد؟ نه. سیسه پا؟ فعلا پیای خورده کاری داشت. فعلا 5 متر. اینا هر نفس شد اینا؟ ها. سیچ اندازش ولی شیر اندازش نمی با اندازش. شیر او؟ ها. زاغاز هم اندازش ها؟ ها. به چیزی؟ در ناریو؟ های نشن فعلا نه. فعلا نذارشون. در ناری ایرانی و نظام این یارم نه؟ نه نذار. آه دست دستویش من خیلی زیر بکن لوله چشی نخواهی چه بدونه نه؟ آه هنگاری باید آروم بزنین از الان آی آرومه لوله چشی زیر کاره. زیر اینی. بونو لوله چشی انجام بود. آروم بیبری این سری هم داشتیم وقتی اینجا رفتیم وای سوار کلاس پس نیاستی ها؟ فعلا ایشا نذاری. سنش نزدی این شب؟ ها. واو یمی بود؟ نه. سیز نه. نیمو دردم دوبرد یه بودم. خوبه دادی زارتون عالی اینا چشم. خونه این گاه صندوقه ماش بعد یه بعضی میگه اون بعدشان ما خواهیم اون بعدشان ماش باشیم بهتر یه هفت چلویه اینو چند سنش دویه 8 میلیون دلار من 8 تای من چلویه 7 کیلویی میذاری لباس. یه 7 تای این من 8 من یه وسیله دو اینچی بوی منینو منینه یه سال میخواست
یخسال دبلو اینجا برای این نمونی بی نظیر عالی بود ولی خب قیمتشون بالای 130 میلیون میشه قیمت شده ها 120 تومن 160 تومن 160 میلیون یعنی اگه بخوایم حقوق میت حساب کنی باید 1 سال پس انداز کنین تا فقط میتونین یه یخسال بسونین با اون معنی هیچی مخری اما دیگه پیدا کنه رفتیم یه همسایه خوب است تو خوب است تو یه مبحثی ریاضی نفهم اسمم داری نه؟ کوش یو ببین درس از این شروع تقارن محوری کونشه یا نجفتی؟ تقارن و تنظیری خب رو این تا؟ ملیت تا برو؟ تاکی مثلا خیلی من حل کنیم خب؟ یه نه بگم یه چند تا خونه یه فاصله داری مرکز تا قارون خط تا قارون یه نه درسته؟ چند تا؟ 1 2 این علامتش زنی درسته؟ بعدیش یه نه درسته؟ چند تا؟ 1 2 3 4 5 درسته؟ خب 1 2 3 4 5 این رو هم علامتش زنی از این رو دوباره 1 2 3 4 تا ایرم 1 2 3 4 من اینو نبی 1 2 3 4 ایره خط چیزنی دوباره ای رو 1 2 3 4 4 تا سکون مستقیمش 1 2 3 4 نه این ندونو خب باز گرفتم این نمیدونو خب این نخیدونو که اینجا شونه بچشی خطر یاد کنم اینو زاویه نگو ها زاویه خب رسیده خب میدونم یه مثلث چند درجه می 180 خب الان یه دوتا درسته ها یه دوتایی یه خط مستقیم هم حالا کاری اونو یه 45 یه 90 یه 90 درسته یه 90 90 درسته خب 90 با 45 بود چند 90 با 45 135 135 135 180 من نیست منهای 135 یا بود چند 180 یا بود 45 تا پس یا بود 45 درجه یا می بود 45 درجه چون زاویه هر آفرین. مثلث 180 درجه باید یه سی خو الان یه خوش یه اینی یه آفرین. مثلث مثلا یو درسته یا غلطه سکون یه خط یه مثلثه و دو تا مثلث مساوی تقسیم میکنه اینو تو
یا مجموع معنی که مجموع 120 درجه خب یه 50 یا با 70 درسته؟ یه 70 یه 50 مساویه؟ نه اگه 60 با 60 بیره مساوی میشه پس این غلطی اساس کشکیلو نویسیشون کشکیل چطوری میشه؟ تو کوه بیری؟ یالا خب یه خب دونیش؟ مجموعش که 140 درجه ایگو با توجه به این چه نیم خط سیزه نیم سازه من نیم ساز نیسته؟ خب وقتی نیم سازه یعنی یه نه به دو قسمت مساوی تقسیم نیم ساز شد یعنی به خاطر اون که زاویه را نصف میکنه آفرین یه 70 یه 70 مجموعش بود چند؟ 140 خب یه ستوری؟ یه 50 ای بود 100 یه 80 نه یه 100 سب کن یه لحظه سب کن یه 30 درسته؟ یه 50 یه تونه من این 35 درجه نیست یه خب خوش ادامت زیده یعنی 390 یعنی آفرین خب 90 با 45 بود چند؟ 90 با 45 135 135 یه بود 45 درسته؟ یه 45 وقتی قائمه یعنی قائمه پس یه بود چند؟ خیلی روبروش 90 درجه پس این 90 درجه 45 یا بود چند؟ یا بود 35 یا بود 35 درجه اوکی؟ دکویشه اینو همشو خیلی چیه؟ اینو کون؟ نه این مشکل ندارم اینو مشکل دارم